تاریخ 9 اوت 1991 پست نظامی سمانلی در شمدینلی هکاری توسط حدود 100 نفر از نیروهای مسلح PKK مورد یورش قرار گرفت و 10 سرباز شهید شدند. 7 سرباز به اسارت گرفته شدند. 7 اکتبر 1991 سه پایگاه ژاندارمری در چوکوراجا هکاری همزمان توسط نیروهای PKK مورد حمله قرار گرفت. 17 سرباز شهید و 3 نفر به اسارت گرفته شدند. 15 می 1992 پست تاشدلند در شرناک توسط گروهی 600 نفره از PKK مورد حمله قرار گرفت و 27 نفر شهید شدند. 26 می 1992 پست اوزوملو در هکاری توسط حدود 100 نفر از PKK مورد یورش قرار گرفت و 15 سرباز شهید شدند. 11 ژوئن 1992 در شهرستان تاتوان بیتلیس یک مینیبوس توسط نیروهای PKK متوقف شد و 13 نفر با شلیک گلوله به قتل رسیدند. 25 ژوئن 1992 در روستای سیلوانیول در دیاربکر نمازگزاران در مسجد توسط نیروهای PKK به بیرون کشیده شدند و 10 نفر بیرحمانه تیرباران شدند. 20 ژوئن 1992 پست سیبیری تپه در هکاری توسط PKK مورد حمله قرار گرفت و 10 سرباز شهید شدند. 30 اوت 1992 پست آران در هکاری توسط 250 نفر از نیروهای PKK که از ایران وارد شده بودند مورد حمله قرار گرفت و درگیری منجر به شهادت 20 سرباز شد. 29 سپتامبر 1992 پست در رجیک در شمدینلی هدف حمله قرار گرفت و 23 سرباز و 5 نیروی محلی در مجموع 28 نفر شهید شدند. 1 اکتبر 1992 در حمله به روستای جوویزدالی در بیتلیس نیروهای PKK 30 نفر شامل زنان و کودکان را قتل عام کرده، 25 نفر را زخمی کردند، 13 نیروی محلی را ربودند و روستا را به آتش کشیدند. 20 اکتبر 1992 در نزدیکی روستای هزارشاه در سولهان بینگول یک اتوبوس توسط PKK متوقف شد و 19 مسافر تیرباران شدند. 24 می 1993 در جاده الاز بینگول اتوبوسی توسط نیروهای PKK متوقف شد که در داخل آن 36 سرباز در حال اعزام بودند. پس از شناسایی 36 نفر از اتوبوس پیاده شده و تیرباران شدند. 33 نفر شهید شدند و 3 نفر به شدت زخمی شده بودند که نجات یافتند. پس از این حادثه نیروهای مسلح ترکیه برنامه‌ریزی برای گسترده‌ترین عملیات‌های برون‌مردی تاریخ خود را آغاز کردند. تاریخ 22 ژوئن 1993 پس از حملات پی در پی تروریست‌های PKK رئیس ستاد کل دوغان گورش به دنبال فرماندهی بود که بتوانند فرماندهی تیپ کوهستان و کاماندو در هکاری را به عهده بگیرد. و از پس PKK برآید او چندین ژنرال را فراخواند و پیشنهاد داد، اما هر یک بهانه‌ای آوردند و حاضر به رفتن به هکاری نشدند. سپس سرهنگ ستاد عثمان پاموکوغلو افسر مصمم و بیباک با کارنامه‌ای مملو از موفقیت به ستاد کل فراخوانده شد. دوغان گورش به او اطلاع داد که به تیپ کوهستان و کاماندو در هکاری منصوب شده است. عثمان پاموکوغلو بدون چون و چرا این مأموریت را پذیرفت و در مدت کوتاهی آماده شد و در تاریخ 29 ژوئن 1993 با بالگرد به تیپ کوهستان و کاماندو هکاری رفت. او 2 ماه در آنجا ماند و اوضاع را از نزدیک مشاهده کرد و در ماه اوت رسما فرماندهی را تحویل گرفت. در این مدت هکاری را به خوبی تحلیل کرده بود. تصمیم گرفت پیش از ورود به شمال عراق به دوکوهیاکا و بلکایا که PKK در آنجا لانه کرده عملیات انجام دهد. دستور او برای 1000 افسر و درجه‌دار تحت امرش روشن بود. از این پس فقط دفاع وجود نداشت بلکه به حالت تهاجمی گذر می‌کردند. نخستین حمله در منطقه دویاکا انجام می‌شد. در 13 اوت 1993 حدود 3000 سرباز تحت فرمان تیپ کوهستان و کاماندوی هکاری وارد عمل شده و با عملیاتی که کرپی نامیدند دوکوهیاکا را محاصره کردند. صبح روز بعد در سپیده‌دم سربازان ترک از 4 سمت و در 3 ردیف به سوی محل اردوگاه پیشروی کردند و درگیری‌های شدیدی با نیروهای PKK آغاز شد. تروریست‌ها توانستند حلقه نخست سربازان را بشکنند، اما در حلقه دوم گرفتار شده و غافلگیر می‌شدند. شمار اندکی که از حلقه دوم می‌گریختند در حلقه سوم به دام می‌افتادند. تا 15 اوت نیمی از کوه از حضور تروریست‌ها پاکسازی شد. در حالی که عملیات ادامه داشت، عثمان پاموکوغلو توسط ستاد کل تماسی دریافت کرد. عثمان پاموکوغلو به سرعت با بالگرد به تیپ بازگشت و در حالی که با دوغان گورش دیدار می‌کرد، تیپ کوهستان و کاماندوی هکاری زیر آتش شدید قرار گرفت. تروریست‌ها تا داخل شهر پیش آمدند و حتی از درون خانه‌ها به سمت تیپ آتش گشودند و حمله خود را تا سپیده‌دم ادامه دادند. عثمان پاموکوغلو این حمله را پیامی مستقیم به خود دانست، اما با حفظ عزم و اراده‌اش عملیات را ادامه داد.
تا 19 اوت کوههای دویاکا به طور کامل از وجود تروریست‌ها پاکسازی شدند و در نتیجه این عملیات 6 روزه بیش از 400 نفر از نیروهای PKK از میان برداشته شدند. در حالی که عملیات علیه کمپ‌های PKK با شدت ادامه داشت، نیروهای مسلح ترکیه تقریباً هر روز درگیر نبردهای سنگین با این گروه بودند. پس از عملیات دویاکا، عثمان پاشا هدف جدید را برای نیروهایش اعلام کرد: کوههای بلکایا در مرز ترکیه و عراق. در این کوه کمپ گوونت متعلق به PKK قرار داشت که تا آن زمان هیچ عملیات زمینی علیه آن صورت نگرفته بود. دلیل آن هم وجود صخره‌های بسیار سخت و این واقعیت بود که بخشی از کوه در خاک عراق قرار داشت. در 23 سپتامبر 1993 حوالی ظهر حدود 3000 سرباز ترک از تیپ جدا شدند و همان شب حرکت به سوی کوههای بلکایا را آغاز کردند. آنها در تاریکی شب پیشروی کرده و پیش از طلوع آفتاب کوه را محاصره کردند. نیروهای PKK که خبر حضور ترک‌ها را شنیده بودند، تصور کردند حمله از سمت ترکیه خواهد بود و در همان سو موضع گرفتند. اما پاموکوغلو این موضوع را پیش بینی کرده بود و دستور داد سربازان از سمت عراق وارد شوند و از آنجا حمله کنند. صبح روز بعد واحدهای ترکیه هنگام پیشروی به سوی قله با صخره‌های روبرو شدند که همچون دیوارهای قلعه به نظر می‌رسید. تروریست‌ها از شرایط زمین به نفع خود استفاده کرده و سالها در این محل سنگر گرفته بودند. برای عبور از این مانع، نیروها درخواست پشتیبانی توپخانه کردند. با آتش دقیق توپخانه، کاماندوها آهسته پیشروی کردند و گهگاه با نیروهای PKK وارد درگیری شدند. پس از 3 روز پیشروی تدریجی، آنها به اردوگاه اصلی رسیدند و آن را کاملا ویران کردند. در این عملیات حدود 200 تروریست کشته شدند و در 29 سپتامبر عملیات پایان یافت. سرهنگ عثمان پاموکوغلو پس از استراحتی کوتاه هدف جدید نیروهایش را مشخص کرد: کمپ آواشین در خاک عراق. 6 اکتبر 1993 کاماندوهای ترک حرکت خود را آغاز کردند. شبانه از مرز عراق گذشتند و به سوی کمپ آواشین پیشروی کردند. در آن زمان طبق توافق میان دولت ترکیه و بارزانی قرار بود پیشمرگه‌ها در عملیات‌ها به ارتش ترکیه کمک کنند. اما نه تنها کمکی در کار نبود، بلکه تمام پاسگاه‌های پیشمرگه در اختیار PKK قرار گرفته و از آنها به سمت نیروهای ترک آتش گشوده می‌شد. در ابتدا ارتش ترکیه پاسخ نداد، اما فرمانده نیروها با تیپ کوهستان و کاماندو حکاری تماس گرفت. عثمان پاموکوغلو پس از اندکی تردید دستور داد به پاسگاه‌هایی که آتش گشوده بودند پاسخ داده شود. چندین پاسگاه با آتش متقابل ترک‌ها کاملا نابود شد و حقیقت آشکار گردید. پیشمرگه‌ها نزدیک به 2 سال بود که به این پاسگاه‌ها سر نزده بودند و آنها را در اختیار نیروهای PKK قرار داده بودند. پس از این تأخیر کوتاه، کاماندوهای ترک در شب 7 اکتبر به کمپ واشین رسیدند. اردوگاه از 4 سو محاصره شد. درگیری با نیروهای PKK آغاز شد و نیروهای ترک با احتیاط به سمت مرکز اردوگاه پیشروی کردند. اما فرمانده واحد متوجه نکته غیرعادی شد، زیرا این کمپ یکی از بزرگترین مراکز PKK در عراق بوده، ولی شمار نیروهای دشمن بسیار کم بود. با بازجویی از 2 اسیر PKK حقیقت آشکار شد. افراد بارزانی خبر عملیات را پیشاپیش به اردوگاه رسانده بودند و 200 نفر از نیروها 3 روز قبل از حمله محل را ترک کرده بودند. با وجود این، پس از چند روز درگیری 101 تروریست کشته شدند و اردوگاه به طور کامل نابود شد. در 13 اکتبر 1993 عملیات پایان یافت و نیروها به پایگاه بازگشتند. پس از این موفقیت‌ها، سرهنگ عثمان پاموکوغلو با اعطای درجه ژنرالی به طق ژنرال ارتقا یافت. پس از ماه اکتبر به دلیل آغاز زمستان، سرمای شدید و سختی شرایط، عملیات‌های برون مرزی برای مدتی متوقف شد. همچنین نیروهای PKK نیز در این فصل به مخفیگاه‌های خود پناه می‌بردند و اقدامی نمی‌کردند. اما عثمان پاشا تصمیم گرفت در زمانی که تروریست‌ها انتظارش را ندارند ضربه بزند. هدف بعدی کات اوداقی بود. نیروهای ترک در 10 ژانویه 1994 با وجود برف‌های به ضخامت حدود 3 متر و سرمای منفی 35 درجه به سوی کاتو حرکت کردند. عثمان پاشا در رأس سربازان خود تا دامنه‌های کاتو آمد و عملیات را شخصاً هدایت کرد. او دستور داد نیروها با بالگرد بر فراز قله فرود آورده شوند. نخستین مناطق فرود با آتش توپخانه از وجود تروریست‌ها پاکسازی شد. سپس در ظهر حدود 500 کاماندو بر فراز کاتو فرود آمدند.
با یورش به مواضع تعیین شده و بدون دادن هیچ شهیدی حدود 80 تروریست از میان برداشته شدند. عملیات در 15 ژانویه پایان یافت و نیروها بازگشتند. عملیات مشابه میان 27 ژانویه تا 2 فوریه در کوه یخچالی اجرا شد و 64 نفر از نیروهای PKK کشته شدند. پس از عملیات کوه یخچالی، تیپ کوهستان و کاماندوی حکاری تا فرارسیدن بهار به استراحت پرداختند، اما با آغاز ماه مارس بار دیگر حرکت کرد. 19 مارس 1994 3500 کاماندو از زمین و 1500 کاماندو از هوا مرز عراق را گذر کردند. پس از 10 ساعت پیشروی، تمام کمپ‌های متین، زاب و برچ در شمال عراق محاصره شدند. این عملیات با نام اژدر شناخته شد. نیروهای PKK که در حال برگزاری نشست هماهنگی بودند، مجموعاً در 3 کمپ حدود 500 نفر بودند. نخستین حمله به کمپ برچ صورت گرفت. حدود 1000 کماندو با بالگرد پیاده شدند و درگیری فوری آغاز شد. پس از 4 روز نبرد، حدود 100 نفر از تروریست ها کشته شدند و کمپ برچ ویران گردید. در مرحله دوم، هدف کمپ زاب بود. در حالی که عملیات در حال پیشروی بود، ستاد کل با تماس اضطراری به عثمان پاشا دستور توقف داد. توقف عملیات آن هم در شرایطی که عثمان پاشا عزم خود را جمع کرده بود تا دشمن را به سختی شکست دهد، باعث تعجب فراوان او شد و او همچنان پیگیر دلیل توقف این عملیات از مرکز فرماندهی بود. دلیل این دستور سرنگونی یک بالگرد سازمان ملل در عراق توسط جنگنده‌های F-16 آمریکا عنوان شد. هرچند عثمان پاشا به موضوع مشکوک بود، ناچار به اطاعت شد، اما از عقب نشینی نیروهایش خودداری کرد. بعد از این اتفاق، 3 روز بعد عملیات از سر گرفته شد. با اینکه هدف کمپ زاب بود، در نبردی 10 روزه با نیروهای PKK اهداف تعیین شده نابود شدند و نزدیک به 200 نفر کشته شدند. 1 هفته بعد عملیات به کمپ متین رسید و آن نیز ویران شد و حدود 150 نفر کشته شدند. عملیات اژدر پس از 39 روز در 26 آوریل 1994 به پایان رسید. در این عملیات در مجموع حدود 450 نفر کشته و 23 نفر اسیر شدند. 19 سرباز ترک نیز شهید شدند. عثمان پاشا با عملیات‌های پی در پی کمر PKK را شکست و آنان را ناتوان از حمله ساخت، اما هنوز مکانی باقی مانده بود. خاکورک. PKK در خاکورک 4 کمپ بزرگ و حدود 3000 نیرو داشت و عثمان پاشا این مکان را برای پایان کار در نظر گرفته بود. برای این عملیات به یک سپاه بیشتر از 35000 سرباز نیاز بود. بنابراین تحریزی دقیقی صورت گرفت. پس از حدود 1 سال آماده سازی، در 21 مارس 1995 تحت فرماندهی سپهبد حسن کنداقچی و سرتیپ عثمان پاماکوغلو 13 ژنرال، 500 افسر و در مجموع 35000 سرباز از مرز عراق گذشتند. این عملیات چلیک نام گرفت. 12 بالگرد، آتشبارهای توپخانه و جنگنده‌های F-16 نیز پشتیبانی می‌کردند. پس از 1 روز، خاکورک از جنوب یعنی از خاک عراق محاصره شد. سپس 15000 سرباز امنیت پیرامون را تأمین کرده و 20000 سرباز به سوی کمپ‌ها پیشروی کردند. با وجود شرایط دشوار زمین، در 3 روز تمام کمپ‌ها تصرف شدند. 1 روز پس از تصرف، کل منطقه عملیاتی تحت کنترل درآمد. پس از حدود 15 روز پاکسازی، نیروها از میانه آوریل به عقب نشینی آغاز کردند. و در 3 می 1995 همه نیروها بازگشتند. طبق اعلام ستاد کل، در عملیات چلیک 555 نفر کشته و 13 نفر اسیر شدند و در مجموع 568 نفر از نیروهای PKK از میان برداشته شدند. مشارکت یک سپاه 35000 نفری در این عملیات نه تنها برای PKK بلکه به عنوان پیامی قاطع در دفاع از مرزهای ملی ترکیه بود. در این ویدیو دیدیم که تیپ کوهستان و کاماندوهای حکاری به رهبری عثمان پاماکوغلو بین سالهای 1993 تا 1995 نزدیک به 3000 نفر از نیروهای PKK را نابود کرده و کمر این سازمان تروریستی را شکست. متاسفانه در این دوره 427 سرباز ترک شهید شدند. برای همه سربازان، معلمان پلیس ها، پزشکان و شهروندانی که در حملات تروریستی جان باختند رحمت الهی می‌طلبیم. قهرمانان جان می‌دهند تا میهن زنده بمانند.